سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ خوش اومدیم به ویدیو دیگه از چنلم فایر دیوتی. تو این ویدیو میخوام تنظیمات فری فایر رو کامل بهتون توضیح بدم و اینکه کلا بدونین که دیگه تنظیمات فری فایر از چه قراره و خودتون برین دلخواه بشین. پس بدون هیچ معطلی بریم سراغ این ویدیو. قبلش لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. منتظر حمایتتون شما هست. پس بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. این کنترل امپرسیشن که کلا رو دیفالت باشه، اون که زیاد مهم نیست. اونم که فوت کنترل که اصلا نمیشه بس. اینم میگه که داخل اسکوپ چیز باشه، دکمه باشه یا نه. اینم که تیر دومیه. اینم که اون وقتی تیرتون تمام میشه، اگه این روشن باشه درجه سویچ میشه داخل ران دیگه. اینم که اون دکمه‌ای که وقتی تیرتون تمام شد بزن روش و ریلود کنید. نه اون وسط وقتی گانو ریلود کنید یه چیزی میاد براتون. اینم که همون چیزی که میتونید دور براتون در حال دویدن ببینید. اوتو سویچ گانم که روشن کنید، اون که وقتی بزنید روش درجا گان سویچ میشه. اینم حتما روشن کنید چون دکمه یخو جدا میکنه. و اینم برای اینه که درجا وقتی بزنید روی یخ بزنید که این خوب نیست، حتما آفش کنید. اینم ران موده که وقتی میخوایم بدونید چجور باشه، تپ باشه فقط بزنید یا حتما باید بکشید یا میکسر که هم بتونید بزنید هم بکشید. اینم که تنظیمات ماشینه. اینفورمیشن هم که چیزای خاص خودشو داره، زیاد حالا رو بازی تاثیر نداره. مثلا آخری مربوط به کاستومایز اسپکتورتونه، مربوط به چیز گان آلرت. اینو چیز قرمزی که میاد این حتما روشن کنید. اینم نوتیفیکیشن کلیتونه که حتما بزنینش بکنید. این گیم تایپز هم حتما بذارید دومی چون خیلی بهتر میشه. در راحت میتونید ببینید که کی از اون قرار حرکت کنه. نه که برای اون وقتی بتل رویاله مثلا ببینید که یارتون چند تا کیل گرفتن که بزنید فرق نمیکنه. این هم اسپی که نشون دادن. اسپی همون شیلده که روشن باشه بهتره بدونید چند تا شیلده. این هم همون چیزه که انمی رو ببینید قشنگ و واضح تر باشه. اینم اینه که ببینید انمی با کل اسمش معلوم باشه یا فقط معلوم باشه که شماره چند. اینم که کل چیزه مربوط به تیره که معلوم باشه وقتی تیر میزنی به انمی. اینم که وقتی تیر میزنی به انمی اون خاصی ازش دارم که اینو حتما بزنید نو بده چون خیلی بهتر. اینم که دمیجه که نیو اصلا خوب نیست به نظر من و اون کلاسیکش خیلی بهتر. اینم که کلا چیزای نیوی بازی که اومده و خلاصه بزنش روی فرق نمیکنه. اینم که سنسیویتیه. اوتو بیکاپ هم حتما پایین بزنید رو فست. ویبریشن هم که همه خاموش. دیسپلی هم که مربوط به کیفیت با FPS و اینجور چیزا که حتما همه رو آن کنید. نوچ اسکرین و اوتو استکاله که مربوط به مپ. اینجا هم که صدای بازیه. میتونید دوتا رو آن کنید پایین صفحه چون به درد میخوره و این صدای بک‌گراند خاصی داریم. پروپلیر هم معمولا آفش میکنم. یه اینفورمیشن هم که همه آف داشت. این نسبت هم که نوتیفیکیشناتونه که هر چیز خاصی داره همه رو آن کنید. این قسمت هم مربوط به ستینگ اکانت و چیزای دیگه هست که زیاد چیز خاص و مهمی نیست. خلاصه خیلی خوشحال شدم که این ویدیو رو دیدید. لطفاً از ما حمایت کنید. برای دوستان به ما رو به دوستاتون معرفی کنید و لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. تا یه ویدیو دیگه، خدافظ.